سلام. میخوام یه خوش آمدگویی به دوستانی که تازه به جمعمون پیوستن بگم و شروع کنیم. امروز میخوایم با هم نحوه خرید آنلاین سیم کارت رو انجام بدیم. بستگی داره. اورنج یک مقدار هزینه‌اش گرونتره. اگه دوست دارید اورنج تهیه کنید میتونید از این وبسایت تهیه کنید. اگه بخوایم قیمت ها رو ببینیم همونطور که توی ویدیو قبلی گفتم اینجا میتونید قیمت ها و شرایط رو ببینید و انتخاب کنید. برای اورنج این سایت، برای SFR این سایت که فوق موبیل رو میزنید. شرایط مختلفی داره. فقط اگه SFR رو میخواید بخرید مواظب باشید اینجا زده که همراه موبایل آیفون یا اپل یا اونور هر کدوم که دوست دارید. ولی خب بعضی از افراد فقط سیم کارت میخوان، لازم نیست که گوشیشون رو عوض کنن. پس میتونید این گزینه رو حتما بزنید که مجبور نشید یه هزینه هم برای موبایل بدید. و بستگی داره 4G بخواید یا 5G بخواید. اگه در حال حاضر تعرفش رو اگه بخواید تغییر بدید برای 130 گیگ اینترنت حالت 4G رو نداره و برای 200 هم نداره، فقط برای 20 گیگ داره که میتونید 4 رو بزنید. اگه بخواید تنها حالتی که بتونید به اروپا هم در آمریکا و کانادا هم اینترنت داشته باشید و سوئیس و آندوره این حالت هست که حدوداً 3 یورو به قبضتون اضافه میشه. یعنی اگه این حالت 11.99 بود 5 یورو اضافه میشه برای اینکه بتونید به صورت از 35 گیگ اینترنت هم خارج اروپا استفاده کنید. ولی اگه خارج اروپا که میشه استفاده کرد برای 27 گیگ برای خارج فرانسه کشورهای اروپایی. ولی این کشورها شامل این 4 تا کشور، سوئیس که توی اروپاست ولی تعرفه موبایل جداگونه حساب میشه، آندوره، US و کانادا هم میتونید 35 گیگ اینترنت استفاده کنید. البته اینکه سرعت اینترنت خوب باشه و در حدی باشه که در همون آنتن رو داشته باشه که توی فرانسه دارید یکم احتمالش کمتره. و برای BNU هم باز اینجا فوق‌ها ها رو میبینید. اینجا قبلا هم بهتون گفتم حتما مواظب باشید سان آنگاژما باشه. بعضی از شرکت ها آنگاژما دارن، توی شرایط رو حتما چک کنید. اینجا ببینید نوشته سان آنگاژما. پس خیالمون راحت میشه که اگه مثلا مشکلی پیش بیاد آنتن دهیش خوب نباشه از فرانسه بریم یا هر چیزی سیم کارت رو به هر دلیلی نخوایم میتونیم از همین ماه درخواست بدیم بگیم که ما این سیم کارت رو نمیخوایم و دیگه بر ماه بعد هزینه پرداخت نمیشه بابت سیم کارت. ولی خب اگه فقط آنگاژما بگیرید و سان رو اینجا نبینید اون موقع مجبورید قرارداد 1 ساله ببندید و این
قسمت هم توجه داشته باشید. گاهی اینجا خودشون روی این آیکون میزنند که تلفن هم باشه همراه با سیم کارت. و اینجا هم میتونید قیمت پخته های مختلف رو مشاهده کنید. یکم پخته هاش نرمال نیست، قیمتش خیلی قیمت 100 گیگش 15.99. ولی خب اینجا قیمت 130 گیگش 11 یورو. بستگی به آنتندهی جایی داره که میخواید و اینکه چقدر بخواید ازش استفاده کنید. من اگه بخوام بویگو با SFR مقایسه کنم تقریبا آنتندهیشون مثل همه. گاهی با هم قیمت ها یکسان میشه، گاهی هم نه، بیشتر باید پرداخت کنید. فقط اینجا اگه بویگ بگیرید درسته 15 یورو باید پرداخت بشه، ولی به این توجه بکنید که این برای 6 ماهه و بعدش 30 یورو ماهانه باید پرداخت بشه. آنگژما داره، 12 ماه قرارداد باید ببندید. اگه این رو نخواید تنها حالتی که سان آنگژما داره این حالته و شما مجبورید 23 یورو پرداخت کنید. باز هم این قیمت ها تغییر میکنه و حتما واق بلودو دتای رو ببینید که ببینید آنگژماست. اینجا نوشته سان آنگژما، ولی آیا ارزش داره برای 20 گیگ 37 یورو پرداخت کنید یا نه؟ اگه قرار 37 یورو برای بویک بدید از سوش بگیرید، حداقل این آنتندهش خیلی بهتره. معمولا بویک جدیداً برای فخفه‌هاش 1 یورو میگیره برای سیم کارت، در حالتی که SFR و بعضی بیشتر کمپانی‌ها 10 یورو فقط بابت سیم کارت ازتون میگیرن، برای اینکه سیم کارت رو بفرستن دم در خونه با پست و اینکه هر بار شما خط رو عوض میکنید، یعنی اپراتور عوض میشه یا شماره رو میخواید عوض کنید، باید این 10 یورو رو پرداخت کنید. آپشن های مختلفی داره. اگه بخواید دبل اپل باشه یا بخواید که پاسخگوی صوتی داشته باشید یا بخواید که نامحدود تماس داشته باشید برای اروپا. برای نامحدود تماس ماهی 1 یورو بیشتر ازتون میگیره، برای اینکه پاسخگوی آنلاین داشته باشید 2 یورو و دبل اپل رو نمیدونم چیه. با یکی حرف میزنید بعد بتونید خط رو نگه دارید با یکی دیگه هم تماس رو برقرار کنید. اگه سیم کارتی میخواید که در 3 سایزه، یعنی الان معمولا سایز کوچولو توی موبایل های جدید استفاده میشه، ولی اگه موبایلتون قدیمی و سایز بزرگتر هم میخوره در 3 سیم کارت براتون در 3 سایز مختلف سیم کارت رو میفرستند، یعنی یه سیم کارته که کوچولو و کوچولوتر میشه. و آیسیم هم هست، فقط مواظب باشید. یعنی تقریبا مثل سیم کارتیه که به صورت فیزیکی نیست، ولی مواظب باشید که بعضی از گوشی ها آیسیم رو ساپورت نمی کنن. معمولا توی آمریکا و کانادا رایج تره
ولی خب بیشتر گوشی‌های چینی این آپشن براشون فعال نیست. تو این قسمت آیا میخواید که شماره‌تون رو نگه دارید یا میخواید شماره‌تون عوض بشه؟ اگه شماره‌تون رو بخواید نگه دارید، خود SFR میاد از غیو با استفاده از غیوی شماره‌تون اون شماره‌تون رو نگه میداره و شما هیچ هزینه قرار نیست پرداخت کنید، هیچ نامه‌ای نمیفرستید و همه چی خیلی آسان‌تر پیش میره. اینجوریه که با همین شماره‌ای که الان دارید و میخواید عوضش کنید 3179 رو میگیرید. بعدش اگه نتونستید شماره‌ای که براتون میخونه، ریویی که براتون میخونه رو سریع یادداشت کنید، اصلا نگران نباشید. حتما بعد اینکه تماس رو قطع کردید بهتون SMS میاد و ریویی که براتون خوندن رو با SMS براتون میفرستند. خب حالا همه چی تقریبا اوکیه. اینم بستگی به خودتون داره. آیا میخواید به سازمانی که برای درخت هست کمک بکنید، 1 یورو، 2 یورو یا 5 یورو، اونم بستگی به خودتون داره. و آدرس ایمیلتون رو باید وارد کنید و اینکه آیا اگه قبلا توی رد SFR اکانت دارید این رو میزنید. اگه آدرس ایمیل و مد و پسوردتون رو انتخاب میکنید که بتونید اکانت بسازید. من نمیتونم با آدرس خودم وارد شم. تو این قسمت ازتون میخواد که یا کارت شناسایی فرانسه رو بزنید که معمولا ما نداریم. اگه داشته باشه کسی اقامتش اوکی باشه این قسمت شماره رو برمیداره، لازم نیست بقیه رو بنویسه، فقط نوشته که 13 تا کاراکتر اولیه. اگه هنوز تیتر دو سژور ندارید و با پاسپورتتون هم میشه ثبت نام کرد، این قسمت رو وارد میکنید. اگه هم تیتر دو سژور دارید این قسمت کارتتون رو وارد میکنید. اینجا تا 15 کاراکتر و اینجا هم تا 13 تا کاراکتر خط دوم رو باید وارد کنید. من باید یه چیزی وارد من شماره پاسپورتم رو وارد کردم. برای بقیه قسمت ها یعنی همون مرحله بعد ولید رو زدم، اومدیم این صفحه. الان اگه بخواید از این سیم کارت برای کارهای تخصصی و اداری استفاده کنید این آپشن رو میزنید. اگه آقا هستید این قسمت رو میزنید، اگه خانم هستید این قسمت. نام خانوادگیتون رو وارد میکنید، اسم کوچیکتون رو، شماره تلفنتون که اگه پست اومد و زنگ زد به گوشیتون که بیاید سیم کارتتون رو تحویل بگیرید اوکی باشه براتون پاسخدهی، یا اینکه اون شماره که میخواید عوض کنید رو وارد میکنید. اینجا تاریخ تولدتون، روز، ماه و سال رو وارد میکنید. دپارتمان شما ایران هستید پس باید 99 رو بزنید. برای افرادی که چیز نیستند، فرانسه به دنیا نیومدن. اگه هم یک کشور اروپایی به دنیا اومدید که راحت میتونید اینجا مثلا کدش رو پیدا کنید که معمولا باید بگردید. اگه کشور اروپایی یا خاصی مد نظرتونه کدش اینجا میشه پیداش کرد.
بعد کد خونه‌ای که هستید، چون به خونه‌تون پست میشه سیم کارت، آدرس خونه و اینکه اینجا باید مثلا بنویسید که اسم خیابون چیه، مثلا خیابون یک تور یا هر چیزی، اینجا 10 لیلاست. اسم خیابون رو می‌نویسید و اینکه طبقه چندمه یا مثلا پلاک چنده و یک سری مشخصات دیگه اینجا نوشته میشه. معمولا تعداد کاراکترهای مشخصی رو میتونید وارد کنید و تا وارد بقیه مشخصات آدرس رو اینجا میتونید وارد کنید. اینجا مشخصات بانکیتون وارد میشه برای اینکه هر ماه اون مبلغ 10 یورویی که باید پرداخت بشه از حساب بانکیتون اتوماتیک برداشته بشه که یه دونه آیبانه که با FR شروع میشه. اگه بانک اینترنتی دارید که پسوند FRش متفاوته، یا اگه حساب توی کشور دیگه دارید این FR نخواهد بود و بقیه اعداد احتمالاً حدوداً 24 تا عدد باشه و BIS که روی ریبتون نوشته و اینکه اسم بانکی که هستید، بعدش ولید رو میزنید. قسمت بعدی شماره تلفنی که میخواید نگهداری کنید شماره رو وارد میکنید. غیب که همون که 3179 رو گرفتید بهتون SMS داد، اون شماره رو اینجا وارد میکنید و ولید میزنید. بعدش این قسمت رو تیک میزنید که بگید مشخصات رو خوندید و همه چی براتون اوکیه و بعد کانتینیو میزنید. بعدش قسمت پیما فعال میشه که کارتتون رو، مشخصات کارتیتون رو وارد میکنید که 10 یورو از حسابتون کم بشه و تا وقتی که سیم کارت فعال نشده این قسمتی که ماهانه باید پرداخت بشه از حسابتون کم نمیشه. ولی مثلا اگه گفته یکم ماه آپریل قراره فعال بشه، دقیقاً یکم ماه آپریل مقدار هزینه که ماهانه باید پرداخت بشه از حسابتون برداشته میشه و بعدش کانفرم میکنید و میرید توی صفحه‌ای که هست، صفحه خودتون. 2 تا ایمیل بهتون میاد. ایمیلی که شما مثل خوش آمدگویی شما به این شبکه وارد شدید و خوش آمد بهتون میگه برای اینکه SFR رو انتخاب کردید و اینکه برای هر مرحله که اگه سیم کارتتون فرستاده شد یا هر چیزی باز بهتون ایمیل میده که خبر بده. آخر سرم روزی که قرار تاریخ و ساعتی که قرار سیم کارت فعال بشه به سیم کارت قبلیتون SMS میشه و تقریبا چند روز مونده به فعال شدن روی صفحه بهتون یه ایمیل داده میشه که توی اون ایمیل نوشته که شماره چجوری میشه اسپس پرسونلتون رو فعال کنید، که یعنی فضای شخصی خودتون توی همون رد SFR یا بویک که اونجا بهتون ایمیل میده. رد SFR رو ندیدم من افزایش هر ساله بده مثل بویک، ولی بویک افزایش های هر سالش رو بهتون ایمیل میزنه و اگه تصمیم بگیرید با قیمتی که سال قبل سیم کارت رو دارید با همون قیمت ادامه بدید با اون کمپانی، حتما باید این قسمت اسپس پرسونلتون ایمیلاشو چک کنید که مطمئن بشید بهتون ایمیلی داده نشده مبتنی بر افزایش قیمت سیم کارت. روز خوبی رو براتون آرزو میکنم. خدا